عمران به من زنگ زد مامان. گفت به مامانت بگو که دیگه هیچ وقت به بابام زنگ نزنه. تو رو خدا مامان، به خاطر یه زنگ شما تو خونشون دعوا شده بوده. نمیدونین عمران چه چیزایی بهم گفت. حتی روم نمیشه بهتون بگم. مامان هر چقدر مجبور بودین، تو رو خدا دیگه هیچ وقت برای هیچ چیزی جلوشون دست دراز نکنین. تازه این لطفایی که دایی نجیب داره بهمون میکنه، اگه خاله هاجر یه دونشو بفهمه با همون چه رفتاری میکنه؟ اصلا بهش فکر کردین؟ کجایی آخه؟ از کی دارم زنگ میزنم بهت؟ چرا گوشی تو جواب نمیدی؟ چرا ساکت شدی؟ خب نمیدونم گوشیم چش شده. متوجه نمیشم کی زنگ میخوره، کی تماس دارم. پس موضوع اینه. خب بهم میگفتی برات گوشی جدید میگرفتم. خیلی خوب. باید همینجا بمونم یا میذاری بیام تو؟ بفرمایید. تو نمیشونی؟ مامان کی زنگ زده بود؟ سلام علیکم دایی نجیب. علیک سلام دردنه. حالت خوبه؟ خیلی خوبم الحمدلله. شما چطورین؟ منم خیلی خوبم. براتون چای بیارم؟ آره اگه تو بیاری حتما میخورم. باشه حتما، همین الان براتون درست میکنم. بابا این موقع شب خونه خاله فهیمه. خونه خاله فهیمه چی کار میکنه؟ ببین فهیمه، تو همیشه حرفای منو از این گوش شنیدی، از اون گوش بیرون کردی، توجهی هم نمی کنی. اما امروز من از این ور اون ور حرف نمیزنم، رک و پوست کنده حرف میزنم. اصلا میتونی فردا جوابمو بدی، ولی خیلی خوب فکراتو بکن و جواب بده. ببین فهیمه، وجدان من خیلی ناراحته. اگر راستشو بخوای من نمیدونم که جواب خدا رو چی باید بدم. تو دیگه از خودمونی، فامیلمونی. خیلی ناراحت میشم وقتی میبینم اینطوری سخت زندگی میکنی. ببین فهیمه، توی اسلام گفته که یه مرد میتونه 4 تا زن بگیره، اونم واسه این که با یه زن نیازمند یا بیوه ازدواج کنه و سایه بالایی سرش باشه. منم میخوام سایه سرت بشم، میخوام شریک غم و غصت باشم، میخوام تمام مسئولیتتو قبول کنم. طبق حکم خداوندم من میتونم با 2 تا زن عادلانه رفتار کنم. ببین اگه تو از هاجر میترسی لطفاً اونو از دلت بیرون کن. این همه سالی که با اون زن گذروندم و اگه با یکی دیگه بودم میتونستم راحت خوشبخت بشم.
ولی من اصلا نمیتونم به کسی ظلم کنم. اگه هر مشکلی داشته باشی من کمکت میکنم. همه ی مشکلات تو رفع میکنم، همشونو. اما یه بار، فقط یه بار به هم اطمینان کن و ببین. بفرمایید دی. ممنون. به فکر خودت نیستی، به فکر این بچه ها باش. اونا دوران بچگیشون گذشته دیگه. الان باید ازدواج کنن، خونه ی غریبه برن. سایه پدر رو سرشون نباشه، خونه ی شوهر اون جایگاهی که حقشونن رو ندارن. خودت هم میدونی. چی شد؟ رفتی ببینی کیه داره در میزنه؟ آره. بگو دیگه کی اومده؟ دایی نجیب اومده بود. این موقع شب؟ یعنی چی این موقع شب؟ الان ساعت 9، یه جوری میگی انگار نصف شب اومده اینجا. دیر که شده، اما اونقدر نه که نتونی اشتباهتو جبران کنی. اگه تو اون روز حرفمو گوش میدادی، این زندگی که امروز به این سختی میگذرونی چقدر قشنگ شده بود. تو لیاقت همه اون خوشی‌ها رو داری، زنای دیگه هم دارن، اما خودت از حقی که داری دست کشیدی. حالا چی شد؟ کسی اومد بهت مدال بده؟ نه. کسی فهمید خودتو قربونی کردی؟ نه. امروز همه فکر میکنن خودت مقصری. امروز با یه تماس تلفنی تو توی خونه ها دعوا میشه. چیزیو که باید میگفتم گفتم. دیگه خودت باید تصمیم بگیری که به حرفای من اعتماد کنی یا نه. میل خودت. هر تصمیمی که گرفتی به هم بگو. من منتظر جوابتم. یه چیزی بهتون بگم آقا نجیب. الان بچه هامون دیگه بزرگ شدن. الان وقت ازدواجشونه. به جای خودمون باید به اونها فکر کنیم. اگه میخوای مسئولیت منو سبک کنین، دردانه منو برای امجارتون بگیرین که ازدواج کنن. اونا هم دیگر رو خیلی دوست دارن. اگه این دوتا عروسی کنن، زندگی منم آسون میشه. ببین، اگه تو با من ازدواج کنی، مسئولیت گلناز و دردانه با من میشه. من همون جوری مسئولیتشونو به عهده میگیرم که یه بابا مسئولیت بچه هاشو به عهده میگیره. ولی یه بار به حرف من فکر کن. بعد از ازدواج اینا تو تنها میمونی. من میخوام زندگیت پر از شادی باشه. من میخوام همون خنده ای رو صورتت ببینم که مخصوص خودت بود. میخوام همسر خودم بشی. نه دیگه امکانش نیست نجیب احمد. زندگی منم با رفتن اختر تموم شده. فقط به خاطر دخترام زندگی میکنم. فقط واسه اونا. شما فقط دختر من واسه پسر خودت بگیر آقا نجیب.
این واقعا در حق من لطف بزرگیه، خیلی بزرگ.